گیتانجلی. مجموعه نظرهایی در قالب شعر. شاعر رابیندرانات تاگور. برگردان رؤیا خاکسار. با صدای حسن همایی. فصل دوم. ابرها از پس هم می آیند، تاریکی فرا می رسد. آه عشق، از چه رو مرا تنها پشت در به انتظار می گذاری؟ در لحظات پرهیاهوی کار، در ازدحام جمعیت توان تحملم هست، اما در روزی تیره و تنها فقط تو را می طلبم. اگر روی از من نهان کنی، اگر به خود رهایم کنی، نمیدانم چگونه خواهم توانست این ساعات طولانی و بارانی را تاب بیاورم. به دور دست ها می نگرم، به تیرگی آسمان، و قلب من می نالد همراه با بادی که آرام ندارد. قلب من از سکوت تو سرشار می شود وقتی سخن نمی گویی. تاب خواهم آورد، با شکیبایی و صبر سر فرود می آورم و منتظر می مانم. شبی پر ستاره را به دعا می نشینم. صبح به یقین خواهد آمد و سیاهی محو خواهد شد. صدای تو در رودخانه زرین آسمان جاری خواهد شد. پرندگان در لانه‌های خویش کلام تو را می‌خوانند و ترانه تو در گلها می‌نشیند و در میان بیشه من. بی‌اعتنا به نیلوفرهای آبی که شکفته بودند، با افکاری پریشان، درونی تهی و اندوهی که بر من سایه انداخته بود می‌گذشتم، وقتی باد جنوب در وزیدن خود ردی شیرین از رایحه‌ای غریب در هوا پراکند
و مرا از خود به در کرد. قلبم را دردی مبهم به خود پیچید و اشتیاقی در جستجوی برآمدن این گونه نزدیک در من، در عمق قلبم به شکوفه نشست. باید قایقم را به آب بیندازم. در ساحل ساعتها با کسالت می‌گذرند. وای بر من، بهار در گذر خود به آخر میرسد. با تردید به انتظار نشستم و اکنون گلهای بیهودگی محو میشوند. امواج پرهیاهو و اضطراب کوچه های تیره در پس پشته ها فرو می نشیند. به کدامین خلوت می نگری؟ در دوردست ها در ساحلی دیگر آوایی می خواند. شوری را که در فضا موج می زند احساس نمی کنی. تو میایی با گام‌هایی بی صدا، آرام، چون شب در عمق اندوه یک بهار بارانی. امروز صبح با بی‌اعتنایی چشمهایش را بسته است به غوغای پرطنین بادهای شرقی. نقاب تیرگی هوشیاری آسمان آبی را فرو پوشانده است. بیش زار خاموش است و همه درها بسته. تو تنها مسافر این جاده های خالی هستی. آه ای بهترین محبوب من، درهای خانه‌ام به روی تو گشوده است. تنها نه چون یک خیال به در خانه‌ام گذر کن. در این شب منقلب در گلگشت شیداییت بیرون هستی دوست من. آسمان چون نومیدی می نالد. امشب خواب نمی آید. چون همیشه درها را می گشایم، در تاریکی تو را می جویم دوست من.
نمیتوانم چیزی ببینم. در شگفتم از کدام گذرگاه میگذری؟ بر کرانه های مبهم این رود تیره، در حاشیه جنگله های به هم پیچیده، در عمق سردرگمی این تیرگی، به سوی من راه میگشایی دوست من. روز به آخر آمده، پرندگان دیگر نمیخوانند. باد خسته از وزیدن باز مانده، نقاب این تیرگی انبوه بر من سایه افکنده. وقتی زمین را در زیر پوششی از خواب در میکشی و گلبرگ‌های نیلوفران آبی را در غروب با لطافت جمع میکنی، آن مسافرم با انبانی تهی از آذوقه، پیش از آن که سفرم به آخر رسیده باشد. جامم دریده و خاکالود و دیگر توانم نیست. از میان بردار این حسرت و تنگ دستی را، زندگیم را حیاتی دوباره ببخش، چون گلی در نهان، شبی با مهربانیت. در این شب بیرمق بگذار بی تقلا به خواب روم، تکیه زده بر اعتماد تو بیاسایم. مگذار روح خستم به نیایش تو بنشیند، با درونی این چنین تهی. این تو هستی که نقاب شب را بر چشمان خسته من میکشی تا دوباره نو شود، با دیدگانی تازه تر و خرسند از بیداری. آمد و کنار من نشست، اما من بیدار نشدم. چه خواب نفرین شده بینوا من. آمد وقتی هنوز شب بود، با چنگی در دستانش و رویای من از ملودی آوایش پرتنین شد. افسوس از چه رو این چنین در شبهای من گم می شوی؟ آه چرا او را نمی بینم، کسی که نفسش خواب مرا لمس می کند.
روشنایی، آه روشنایی کجاست؟ آتشی از آرزو بیفروز. آنجا چراغی هست اما نه لرزش شعله‌ای همچون سرنوشت تو قلب من. آه مرگ بهتر است تا دوری از تو. رنج با پیامی بر در می‌کوبد. سرورت هوشیار است، تو را می‌خواند در میعادگاه عشق در شبی تاریک. آسمان از ابرها تیره است، باران بی وقفه میبارد. نمیدانم این شور در من چیست، آن را در نمییابم. روشنایی یک لحظه زود گذر اندوهی عمیق‌تر بر دیدگانم می نشاند. قلبم در تاریکی راه را می جوید، صدایی از شب مرا می خواند. روشنایی، آه روشنایی کجاست؟ آتشی از آرزو بیفروز. آسمان می غرد، باد فریاد کشان هجوم می برد به لایتناهی. شب سیاه است به سیاهی سنگ. مگذار ساعتها در تیرگی بگذرد. بیفروز چراغی از عشق با زندگیت. مرا به زنجیر می‌کشند، با این همه قلبم به درد می‌آید وقتی می‌خواهم از آنها رهایی یابم. آزادی همه آن چیزی است که می‌خواهم، اما این آرزو شرمنده‌ام می‌سازد. مطمئنم غنا و ارزشمندی تو راست، تو که بهترین دوست من هستی. اما دل آن را ندارم این شکوه دروغین را که خانم را آراسته دور بریزم. مرگ و غبار مرا در بر گرفته، آنچه از آنها بیزارم. با این همه آنها را در آغوش می کشم. بدهی من فراوان است، خطاهایم بزرگ، شرمم نهان و سنگین. وقتی برای اجابت خواستم می آیم، از ترس بر خود می لرزم. सहना भवतु
सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं कर्वावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. آوازم دخمه است که در آن گرفتار آمدم، مویه کنان می گریم، با این همه در همه سو دیواری بنا می کنم. هر روز دیوارها بالاتر می روند و حقیقت هستی من در پس سیاهی سایه ها از نگاهم دور می شود. به دیوارهای بلند می بالم، آن را چنان می پوشانم مبادا در آن خللی باقی بماند. آن را می پایم و حقیقت هستیم از نگاهم دور می شود. تنها به میعادگاه آمدم، اما کیست آن که در سکوت تاریکی به دنبالم می آید؟ به کناری می روم تا از حضورش اجتناب کنم، اما از او گریزی نیست. با گامهای پر افاده‌اش بر زمین فخر می فروشد و با آوایی بلند بر هر آنچه می گویم می افزاید. آه خدای من، او خویشتن حقیر من است که شرم نمی داند، اما من شرمنده‌ام که به اتفاق او به نزد تو می آیم. सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं कर्वावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ای محبوس، به من بگو کیست که تو را این چنین به بند کشیده؟ اربابم،
میاندیشیدم در جهان بهترینم، بی نیاز از قدرت و مال، خزانه‌اش را از مال انباشتم. و آن هنگام که خواب بر من چیره شد، بر تخت او آرمیدم. بیدار شدم و خود را اسیر خزانه‌اش یافتم. به من بگو این قل و زنجیر را چه کس این چنین محکم کرده؟ منم که این چنین با دقت آن را ساخته. میاندیشیدم نیروی شکست ناپذیر من دلباخته دنیا نخواهد شد. شب و روز با آتشی بزرگ و کوششی سخت بیرحمانه کوشیدم. سرانجام کار به آخر رسید. زنجیرها کامل شد و ناگسستنی. آن هنگام دریافتم در چنگال آن گرفتار آمدم. गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती शांति शांति शांति। به هر بهانه از برای آسودگیم مرا به سلطه می کشند، همانان که در این جهان دوستم دارند. اما در آن سوی وجودم عشق توست عظیم‌تر، تو که مرا رها می خواهی. گرچه خاطرم آسوده است، آنها هرگز تنها به خود رهایم نخواهند کرد. روزها از پی هم می آیند و تو در نگاه نمی آیی. گرچه در نیایشم از تو نگویم، در قلبم تو را نجویم. عشق تو همچنان در شیدایی من به انتظار می نشیند. آن روز آنها به خانه‌ام آمدند. گفتند تنها اتاقی می‌خواهیم، کوچکترین را. گفتند در نیایش خدایت با تو خواهیم بود، با افتادگی سهم خویش را می‌پذیریم. در گوشه‌ای نشستند آرام و مطیع، اما در سیاهی شب آنها را شوریده و سرکش در مکان عبادتم یافتم. آنان را که با حرصی اهریمنی همه آنچه در پیشگاه خدایم نثار شده بود می‌ربودند. تنها سهمی اندک از آن من باقی بگذار، سهمی اندک که با همه وجودم تو را بخواهد.
از اراده‌ام اندکی آنقدر که در همه جا در همه چیز تو را بجویم و عشقم را در همه لحظات به تو پیشکش کنم. تنها سهمی اندک تا از نگاهم نهان نمانی. از قید و بندهایم اندکی باقی بگذار، آنقدر که به اراده تو گردن نهم و زنجیر عشق تو زندگیم را به دنبال کشم. शान्ति शान्ति शान्ति